دلیلی داریم که معاهده باید التزام بشه. در اموال بله دلیل هست، یعنی جماعتی اونم گفتن، اجماعی نیست. علامه فرموده گفت تو کشتی الق متاعک فی البحر و علی الضمان. در اموال معاهده عقوب العقود عقد هست عرفا، اما در غیر اموال چه دلیلی میگیرتش؟ میدونم عقود جدیده در اموال، اما در غیر اموال عقوب العقود بله. عقود الف لام عهد نیست، اصل درش اینه که الف لام استغراقه و عقود چه زمان معصومین علیهم السلام بوده چه نبوده شامل میشه. اما در اموال، اما در غیر اموال اگه معاهده کرد که با هم که تو برای من زیارت امام حسین علیه السلام در کربلا بکن، منم برای تو امام رضا زیارت بکن، واجبه همه. این یک نوع وعده‌ایه. وعده هم مشهور اینه که مستحبه، مکروه مخالفت. در غیر اموال عقد بهش نمیگن، عهد بهش میگن. و عهد با خدا واجب پابند باشه، اما عهد با غیر خدا حتی نسبت به معصومین علیه السلام گفت یا امام رضا بچه‌مو شفا بدید من براتون یه قرآن میخونم، واجبه. فقها نمیگن، یعنی ادله قصور داره. مشهور بین فقها اینه که اگر وقتی که وعده داره میده اگه بنا داره وفا نکنه، چون دروغه از اون جهت کذب حرامه. اما اگه بنا داره وفا کنه بعد واجبه وفا کنه با غیر خدا، نه دلیلی نداره.